اون محتوای اصلیشون محتوای اون زمان نیست. اینه که خلاصه ایمان به کتاب‌های آسمانی این هست که خداوند عزوجل همراه بسیاری از پیامبرانی که برای تبلیغ دین میفرستاده کتاب‌هایی رو فرستاده که از این کتاب‌ها 5 تاشون یعنی تورات، انجیل، زبور و صحف ابراهیم و موسی و همچنین قرآن کریم اومدن و ما به اینها ایمان کامل داریم. اما سایر کتاب‌ها تحریف شدن در حالی که قرآن کریم تحریف نشده است. این ایمان اجمالی و ایمان کلی ما به کتاب‌های آسمانی است. درباره قرآن کریم جا داره که ما بیشتر صحبت بکنیم، اما من در هفته گذشته در بحث رسالت و پیامبری پیامبران علیهم السلام درباره معجزه بودن قرآن و بخشی از این مسائل صحبت کردیم. رکن پنجم ایمان بعد از ایمان به کتاب‌های آسمانی ایمان به روز آخرت هست، ایمان به روز قیامت هست که یکی از مهمترین ارکان ایمان هست و یکی از مهمترین بخش‌های ایمان هست. اساساً درباره انسان ما به عنوان مسلمان، به عنوان کسانی که معتقد به دین الهی و معتقد به ایدئولوژی اسلامی هستیم و در مورد انسان بارها ما گفتیم که 3 سوال اساسی مطرح هست و در واقع تفاوت ما رو با مادیگرایان، با ملحدین و با بیدینان این 3 سوال مشخص میکنه. یکی این که انسان از کجا آمده، در دنیا چه هدفی رو دنبال میکند و سوم این که انسان نهایتاً به کجا خواهد رفت و سرانجامش چه خواهد شد. بر اساس بینشی که ما مسلمانان و ما خداپرستان اساساً داریم و در برابر ملحدین 3 پاسخ دادن به این 3 سوال بسیار متفاوت است. ما میگیم که به طور مشخص ما وقتی که میگیم ما از کجا اومدیم ما میگیم انا لله، ما از جانب خدا اومدیم، یعنی خدا ما رو خلق کرده، آفریننده و خالق و رب و پروردگار ما خداست. و وقتی میگیم به چه هدفی اومدیم این آیه قرآن کریم رو مد نظر داریم که میفرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ما جن و انس رو نیافریدیم مگر برای این که ما رو پرستش بکنن، یعنی من خدا رو پرستش بکنن. پس هدف ما در زندگی، اومدن ما در زندگی این هست که خدا رو پرستش بکنیم، عبادت بکنیم به اون مفهوم واقعی کلمش. و وقتی که میگیم به کجا میریم میگیم و انا الیه راجعون، بازگشت ما به سوی او خواهد بود، یعنی آغاز ما هم از طرف خدا خواهد بود و در دنیا برای مأموریتی اومدیم و اون مأموریتی رو که در دنیا ما باید انجام بدیم عبادت و پرستش خداوند عزوجل هست و سرانجام هم انا الیه راجعون، سرانجام هم بازگشت ما به سوی او خواهد بود. اینطور نیست که ما در دنیا اومدیم و چند صباحی زندگی میکنیم اونطوری که مادیگرایان و ملحدین میگن که ما به صورت تصادفی در دنیا به وجود اومدیم، با یک تصادف و با یک اتفاق در دنیا به وجود اومدیم و چند صباحی هم در دنیا میخوریم و میریزیم و میپاشیم و زندگی میکنیم، بعد هم از این دنیا میریم و هیچ هدفی رو در دنیا دنبال نمیکنیم و حساب و کتابی نیست، بلکه پاسخهای ما کاملا مشخص، هدفدار و جهتدار هستند. و این هست که ما میگیم انا الیه راجعون، بازگشت ما به سوی خداست و ما ایمان به قیامت و ایمان به روز قیامت داریم و روز آخرت داریم. و همه انبیا علیهم السلام در واقع بر این نکته، یعنی ایمان به روز قیامت و ایمان به روز آخرت بسیار تأکید کردند و بسیار سخن گفتند. از جمله قرآن کریم در جاهای متعددی ایمان به روز قیامت رو در کنار ایمان به خدا ذکر کرده. شاید هم علتش همین باشه که چون هم مبدأ ما از سوی خداست و معاد ما یعنی بازگشت ما هم به سوی خداست، قرآن کریم اینها رو در کنار یکدیگر ذکر کرده. اون جایی که میفرماید لکن البر من آمن بالله والیوم الاخر، بر نیکی واقعی، احسان واقعی این هست که شما به خدا و روز قیامت ایمان داشته باشید. ایمان به خدا و ایمان به روز قیامت رو در کنار هم آورده. در جای دیگر میفرماید من آمن بالله والیوم الاخر و عمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم، کسانی که ایمان بیارند به خدا و روز قیامت و عمل صالح انجام بدن، عمل نیک انجام بدن، فلهم اجرهم عند ربهم، اونها پاداش خودشون نزد پروردگارشون دارن.
محل شاهد، نکته‌ای که می‌خوایم استدلال بکنیم این است که ایمان به خدا در کنار ایمان به روز قیامت اومده و این اهمیت اونه میرسونه. همچنین شاید کمتر صفحه‌ای از قرآن کریم اگر شما باز بکنید پیدا بشه که سخنی درباره روز قیامت و روز آخرت نگفته باشه، حرفی نداشته باشه. دلیلش این هست که این تأثیر ایمان به روز قیامت در زندگی انسان بسیار زیاد هست. شما تصور بکنید دو انسان رو که یکی معتقد به روز قیامت و روز آخرت هست و یکی اعتقادی به روز قیامت و آخرت ندارد. دو تا زندگی کاملا متفاوت دارند. اونی که اعتقادی به روز قیامت ندارد بر اساس مصالح شخصی، منافع شخصی، هوا و هوس، خواهشات نفسانی، هرچه دلش بخواهد انجام میدهد و حرکت میکند، به خاطر اینکه معتقد به حساب و کتابی نیست، معتقد به آخرتی نیست. فکر میکند زندگی همین زندگی دنیاست، پس در دنیا هرچه میتوان باید انجام داد. اینی که تمام برای رسیدن به اون اهداف و منفعتهای شخصی خودش دست به هر خیانت و دست به هر جنایتی میزند و در این راستا از انجام هیچ کاری دریغ نمی کند. اما شخصی که معتقد به قیامت باشد، معتقد به روز آخرت باشد، معتقد به این باشد که حساب و کتابی وجود دارد، این شخص ضابطه‌مند حرکت می کند، قانونمند حرکت می کند، دست به هر کاری که بزند، هر اقدامی که خواسته باشد انجام بدهد. ابتدا این فکر میکنه که آیا این کاری که من میخوام انجام بدم کار درستی است یا کار نادرستی است، در برابر این کار روز قیامت به من پاداش داده می شود یا مجازات خواهم شد. اینه که یک انسان معتقد و یک انسان غیر معتقد در زندگی عملی با آخرت در زندگی عملی بسیار با هم دیگر متفاوت هستند و بسیار با هم دیگر فرق میکنن. شاید به خاطر همین تأثیر زیادی که ایمان به روز قیامت و ایمان به روز آخرت در زندگی ما داره، قرآن کریم بسیار ازش سخن گفته و بسیار در موردش صحبت کرده. در جای قرآن کریم میفرماید والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون. وزن اعمال در روز قیامت حق است. کسی که کفه ترازوی نیکی‌هایش سنگین بشود فاولئک هم المفلحون، اینها رستگار هستند. و من خفت موازینه فاولئک الذین خسروا انفسهم، کسانی که ترازوی اعمالشون سبک شود، یعنی اعمال نیکشون، کفه اعمال نیکشون بالا بیاید، اونها خساره کردن، ضرر کردن به خاطر ستمی که در دنیا انجام میدادند. به هر حال این گونه آیاتی که از قیامت و آخرت و وزن اعمال و مسائل آخرت صحبت کردن بسیار زیاد هستند. یک دلیلش همین هست که تأثیرش در زندگی انسان خیلی زیاد هست. دلیل دومش این است که انسان اساساً فراموشکار هست. وقتی مشغول زندگی دنیا میشه، وقتی مشغول حیات دنیا و متاع و کالای دنیا میشه، قیامت رو خیلی سریع فراموش میکنه. به این خاطر خداوند عزوجل در این پیام، یعنی در قرآن کریم که بر ما فرستاده، جا جا بهش تذکر میده و یادآوری میکنه که نگاه کنید به زندگی دنیا روی نیارید، نگاه کنید آخرتی در پیش روی دارید و قیامتی در پیش روی دارید. این است که قرآن در جایی برای یادآوری میفرماید یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله اثاقلتم الی الارض. انسان ها چه شده شما رو که هنگامی که شما رو میگن در راه خدا خروج کنید، یعنی برای جهاد برید، برای مبارزه برید، اثاقلتم الی الارض، شما به زمین سنگین میشید، به زمین سنگینی میکنید. ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخره، آیا شما به زندگی دنیا خوشنود شدید در برابر آخرت؟ فما متاع الحیات الدنیا فی الاخره الا قلیل، زندگی دنیا، متاع دنیا، کالای دنیا در برابر آخرت بسیار اندک هست، بسیار ناچیز هست، اصلا قابل مقایسه نیست. اینی که چون بشر فراموشکار هست، چون تأثیر ایمان به آخرت در زندگی بشر بسیار زیاد و بسیار پررنگ هست، قرآن کریم در آیات بسیار زیادی در این زمینه سخن گفته و این رکن از ارکان ایمان شاید بعد از توحید بیشترین رکنی است بعد از یگانه پرستی که در قرآن کریم در موردش سخن گفته شده. اما قرآن کریم چه دلایلی در واقع، یا به عبارتی چه دلایلی برای اثبات روز آخرت وجود دارد، برای اثبات قیامت چه دلایلی وجود دارد؟ ببینید،
اون چه مسلم هست روز قیامت و روز آخرت یکی از امور غیبی است، یعنی یکی از اون مواردی است که عقل بشر بهش دست پیدا نمیکنه. یعنی نیاز دارد که ما ایمان به غیب داشته باشیم. از اونجایی که یک امر کاملا غیبی است و هیچ کدوم از ما انسانها آخرت و قیامت و قبر و عذاب قبر و اون سری مسائلی رو که در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم اومدن ندیدیم، بسیار شبهه ایجاد میکنه، بسیار شک و تردید ایجاد میکنه. این هست که ما میخوایم در این قسمت به این بپردازیم که چه دلایلی وجود دارد بر این که قیامت حق هست، آخرت حق است، یعنی انسان بعد از مردن برانگیخته می شود و جزای اعمال خودش رو می بیند. ببینید ما در جلسه گذشته درباره رسالت و معجزه صحبت کردیم. خیلی از مسائل شرعی، اینو به عنوان یک اصل کلی داشته باشید، خیلی از مسائل شرعی شاید ما نتونیم با عقل خودمون و با خرد خودمون و با اندیشه خودمون حلاجیش بکنیم، سبک و سنگینش بکنیم، استدلال بکنیم بهش. اما وقتی که ما درباره کلیات استدلال کردیم، جزئیات رو چاره‌ای نداریم جز این که بپذیریم. مثلا وقتی که ما درباره رسالت استدلال میکنیم و میگیم رسولان حق هستند، چرا؟ به خاطر اینکه معجزاتی که ارائه دادن، دلایل عقلی و نقلی که ارائه دادن، ما به حقانیت پیامبر و به حقانیت قرآن کریم و کتاب‌های آسمانی پی بردیم. وقتی پیامبر ما میاد معجزه‌ای مثل قرآن ارائه میده و جهان رو و دنیا رو به تحدی و به مبارزه